این همه شیرینی؟ نکنه زن داداش باردار شده؟ نه دخترم، برای اصلم زن گرفت. بیا دهنتو شیرین کن. اگه اینقدر دوست دارین شیرینی پخش کنین خب برای فامیلا ببریم پخش. هر غریبه ای که از راه رسید لازمه که به شیرینی بدیم. شاید نامزدیش به هم بخوره، ولی میتونه با من ازدواج کنه یا نه؟ منم قول دخترمو به یکی دیگه دادم. 2 ماه دیگه جشن عروسی دخترم. ولی نمیتونم ببینم بال یکی دیگه میشه. اون قبول کنه که انتخاب من فقط اسلمه. بابات با یکی دیگه قول و قرار گذاشته. اون به یکی قول داده و تو به یکی دیگه دل داده. از کجا بدونی؟ شاید این بار دل برنده بشه. दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपने